رنگ دشتی از حبیب سماعی. حبیب الله سماعی فرزند میرزا حبیب سماعی حضور که پدر نوازنده سنتور دربار فریدونی شاه بود و البته خود پدر باز استاد ضرب هم بود و تنبک رو به حبیب از 4 سالگی یاد داد، به طوری که حبیب از همون کودکی سنتور پدر رو همراهی میکرد و نقل هست که چون کوچک بود و تنبک رو نمیتونست بغل بگیره به بالش میذاشت و با پدر همراهی میکرد. اما حبیب سنتور رو در 12 سالگی آغاز کرد و در همون دوران هم نواز بود با میرزا حسین قلی و همچنین اسدالله که اینها دو تن از اساتید بزرگ زمانه بودند و طبیعتاً هنرمندی حبیب باعث می شد که اونها ایشون رو به جمع خودشون راه می بدن. میشه گفت بعد از حبیب سنتور نوعی فراموشی در ایران براش اتفاق افتاد و کنار گذاشته شد تا اینکه ابوالحسن خان صباح که باز از شاگردان حبیب بود سنتور رو معرفی کرد و بعد به استاد فرمرد پایور یاد داد و خود استاد پایور تحول عظیمی در این ساز ایجاد کرد و خیلی در جامعه توسعه پیدا کرد. حبیب در کنار آموزش‌های سنتی به مدرسه موسیقی سالار معزز هم رفت و در اونجا نوت نویسی یاد گرفت، اما تا آخر عمر از این شیوه نوت نویسی برای نگاشتن نغمات استفاده نکرد. عقیده داشت که در اون حضور و اون محفل و اون در اون آن موسیقی باید قرار گرفت و نمیشه موسیقی رو ثبت و ضبط کرد. اما به اصرار پروانه خواننده دوره خودش صفحاتی رو ضبط کرد که نزدیک به 1 ساعت صفحه از ایشون موجود هست و شاگردان بسیار خوبی تربیت کرده که نورعلی خان برومند که باهاش نزدیک 12-13 سال 8 و 9 داشت و مضراب‌های حبیب رو بسیار خوب فرا گرفته بود که بعدها با احداث گروه موسیقی در دانشگاه تهران نورعلی برومند به استادی مثل مجید کیانی این شیوه رو یاد داد و بعدها مجید کیانی تحقیقات بسیار زیادی روی شیوه سنتور نوازی حبیب و آثار حبیب داشته که به دب هم رسیده. همچنین مرتضی عبدالرسولی بود که بعد از فوت حبیب تصمیم گرفت که دست به سنتور نزنه و نزد. همچنین قباد ظفر، مهدی ناظمی و ابوالحسن خان صباح. این قطعه شور ره اگر در نظر بگیریم دشتیش لا خواهد بود. در اینجا میکرون داریم، سی بمول داریم، گاهی لا کرون. در قسمتی که به اوج دشتی و یا عشاق دشتی میریم یه لحظه اشاراتی به سی کرون هم داریم که شاهد اون به سمت ره خواهد رفت. کوکمون دو سول لا ره، یعنی هنگام لا سی بم ره. این قطعه در 6/8 هست. میزنیم لا دو لا دو لا دو لا ره دو سی لا، دوم میاد رو لا، سو سول لا کرون، دوباره لا بکار لا، دوباره لا کرون لا سول سول فا راست چپ راست راست راست، سکوت ره لا سول فا. این لا سول فا ها لا کرون هست. ره لا سول فا دو ره می فا، دوم از دو میاد، دو ره می فا راست چپ راست راست
کرم میگیریم، چون میدونیم که پیشتنگ شور یا دنگ خارا 30 کرم داره. دو سی دو ره می سل ره. این قطعه رو با سرعت 90 اجرا میکنیم. تمرین سرعت این قطعه رو میتونیم بالاتر ببریم تا 120 و حتی 140 هم اجرا کنیم.